بگی دستت بابا که دستت بده من اضافه آخر نیستم خوبی به های محلی ببر 25 چه شلغمی در اومد آقا بادم جون 15 هویج 15 بادم جون 15 هویج 15 شلغم 15 گوجه 25 گوجه 25 گوجه آقا 100 تومن میدیم من برم. بله.25
بار من به شرط بزنم ببر اگه ناراضی بودی بیار پس سلام مطلب فروش مرد خوش اخلاق گرانبار حالا من یه چند تایی چیز میکنم با اون آیا 100 تومن پیدا
اینا کیلو چند؟ یه دقیقه بیا. میشه کیلو بده یه راهنمای منطقه آدم باید سرخ بده گل سرخ داشته باید آب بچه باید مقصده باشه گل میلاد به من زنگ بزن برداشی صاحب اونم میره میلاد این که نداره یه جا بدم بزنه آرشیدا آقا ناتی لکس خدا بیا مهدی اینو بگیر یه دقیقه
یه بار تو زمان آقای دیگه هم قیمت کردی این مرده نه اینکه میدونم یه مرده دیگه هم ازش قیمت کردی